چنگیزخان مغول بزرگترین پادشاه کشور مغولستان محسوب میشه. او که بیشتر قبایل ساکن در مغولستان رو با خود متحد کرد و در طی جهانگشایی‌های خود تمامی جغرافیای آسیا رو به تصرف در آورد، با تشکیل یک امپراتوری بزرگ مرز قلمرو خود را از چین تا روسیه گسترش داد. نام چنگیزخان و حمله او به ایران با تاریخ این کشور پیوند خورده و جانشینان وی سلسله‌ای با نام ایلخانان مغول در ایران تشکیل دادند که تا ظهور تیمور گورکانی بر پای بود. لطفاً تا انتهای این دانستنی با فارسی توب همراه باشید. تیموچین فرزند یسوکای بهادر رئیس قبیله قیات و نیرون در سال 1155 میلادی به دنیا اومد و در 53 سالگی لقب چنگیزخان رو گرفت. از ابتدای زندگی چنگیزخان اطلاعات زیادی در دست نیست، زیرا در آن زمان قوم مغول در گمنامی به سر می بردند و با فرمانروایی چنگیز آوازه آنها بلند شد. بعد از اینکه تیموچین چنگیزخان شد، برای زندگی او روایت‌های افسانه‌ای ساختند که از جمله آنها وجود لکه خون در دست او هنگام تولد بود. بر اساس آنچه از زندگی چنگیز برمی‌آید، او به شیوه مغولان در ابتدای جوانی سوارکاری و تیراندازی را آموخت. پدر او بیشتر قبایل مغول را به اطاعت خود درآورده بود، اما با مرگ او در سن 12 سالگی چنگیز، قوم تایچیوت که زیر نظر او بودند رهبری مغول‌ها را در دست گرفت و قبایل تحت نظر بهادر نیز به آنها پیوستند. در این زمان تیموچین و خانواده او توسط دشمنان در دره انون رها شدند تا در اثر سختی کشته بشن. زندگی در این دره برای آنها بسیار سخت می‌گذشت. تیموچین مجبور شد از راه شکار زندگی خانواده خود را تأمین کنه تا زنده بمونند. در همین دوره بود که روحیه خشن و جنگ طلبانه او به واسطه مبارزه برای بقا رشد کرد. مادر تیموچین با نام هوالون اوجین او را برای به دستگیری فرمانروایی مغولان ترغیب می‌کرد و مربی اصلی او برای دستیابی به این هدف بود. تیموچین در جوانی با دختری به نام بورته از قوم قنقرات ازدواج کرد و از لحاظ اجتماعی ارتقا یافت. مهمترین رویدادی که سبب شد تیموچین در صدد سرکوبی اقوام مغول و مطیع کردن آنها برایت دزدیدن همسر وی توسط قوم مرگیت بود. او در عرض چند ساعت همسرش را نجات داد و به مدت 2 سال با اقوام نایمان و مرگیت جنگید تا موفق به شکست آنها شد. برخی منابع تعداد همسران چنگیز را بعد از تشکیل امپراتوری در حدود 500 نفر ذکر کرده‌اند. اوایل زندگی چنگیزخان به اتحاد با اقوام مغول گذشت و بیشتر نبردهای او در این زمینه بود. تیموچین و اونگ خان در سال 1199 میلادی یک شورا تشکیل دادند و در آن تصمیم گرفتند به تایچیوت‌ها حمله کنند. آنها در آن سال علاوه بر تایچیوت‌ها بر تاتارها نیز پیروز شدند. در سال 1200 میلادی اقوام قنقرات و نایمان فردی به نام جاموقه که بزرگ قوم جاجوات بود رو به مقام گورخانی انتخاب کردند و تصمیم به جنگ با تیموچین گرفتند، اما از تیموچین شکست خوردند و مطیع او شدند. جاموقه 1 سال بعد سنگون پسر اونگ خان رو به جنگ با تیموچین ترغیب کرد و اونگ خان نیز به پسرش پیوست. این نبرد از مهمترین نبردهای تیموچین و از معروفترین جنگ‌های مغولان است که در نزدیکی چین شمالی رخ داد. سپاه تیموچین ابتدا متحدان اونگ خان را شکست دادند، اما با وجود زیاد بودن سپاهیان دشمن تصمیم به بازگشت گرفتند. سپس در سال 1202 میلادی حوالی چشمه بالجونه تعدادی از اقوام مغول حاکمیت تیموچین را پذیرفتند و بین او و اونگ خان جنگ سختی در گرفت. اونگ خان شکست خورد و فرار کرد و تیموچین مقتدرترین حاکم مغولستان را از سر راه خود برداشت. سپس افراد قوم او را بین خود و یارانش تقسیم کرد. تیموچین در سال 1203 تصمیم به جنگ با قبیله نایمان گرفت. او به جنگ با نایمان ها رفت و آنها را شکست داد و 1 سال بعد در جنگ با تانگوت ها آنها را غارت کرد.
در سال 1205 میلادی لقب چنگیزخان رو از کاهن اعظم مغول گرفت و رسما به تخت سلطنت مغولان نشست. اقوام تانگوت در سال 1206 میلادی علیه چنگیز شورش کردند. چنگیز به آنها حمله کرد و قلمرو آنها را به تصرف خود درآورد. در همان سال قرقیزها نیز به اطاعت او درآمدند. همچنین جاموغه که تنها مونده بود و دیگر متحدی نداشت اسیر شد و چنگیز او را به قتل رسوند. چنگیزخان در سال 1209 میلادی به تانگوت‌ها هجوم برد. تانگوت‌ها تسلیم شدند و پادشاه آنها ضمن اطاعت از چنگیزخان دخترش را به همسری او درآورد. در همین سال چنگیز می‌خواست چین شمالی رو هم تصرف کنه. او پیش از حرکت به سمت چین یکی از فرماندهان خود را با 2000 لشکر به آنجا فرستاد و چون خیالش از اطاعت اقوام مغول آسوده شد، خود نیز به چین شمالی رفت. چنگیزخان بعد از 2 سال در حوالی چنگدو پایتخت چین شمالی آلتون خان پادشاه چین شمالی را مطیع خود کرد و دختر او را به همسری گرفت. تلاش برای تصرف شهرهای چین شمالی تا 5 سال طول کشید، اما بدون تصرف کامل چین شمالی به مغولستان بازگشت. سبتای بهادر که از امرای چنگیز بود به مرگیت‌ها حمله و آنها را قتل عام کرد. کوچلک خان فرمانروای نایمان که در سال 1214 میلادی با شکست از مغولان به قراختای گریخته بود، فرمانروای ممالک ترکستان را به عهده گرفت. چنگیزخان جبنویان سردار خود را با لشکری بزرگ برای سرکوبی او فرستاد. کوچلک خان فرار کرد، اما مغولان او را تعقیب کردند و به قتل رساندند. با کشته شدن کوچلک شاه نایمان‌ها حکومت قراختاییان منقرض شد و حائل بین مغولان و ایرانیان در شمال شرق کشور از بین رفت. چنگیزخان بعد از همسایگی با ایران در ادامه جهانگشایی‌های خود به فکر حمله به خراسان افتاد. او 3 نفر از تجار بخارا را به همراه یک هیئت نزد سلطان محمد خوارزمشاه فرستاد تا با ارائه پیغام صلح چنگیز علاوه بر ایجاد دوستی بین دو طرف، تجار سرزمین‌های دو کشور با امنیت رفت و آمد و تجارت کنند. غایرخان حاکم شهر اترار در کناره رود سیحون ورود فرستادگان را به سلطان محمد خوارزمشاه اطلاع داد و شاه دستور قتل آنها را صادر کرد. 2 نفر از آنها کشته شدند، اما 1 نفر فرار کرد و ماجرا را به چنگیز اطلاع داد. چنگیز با شنیدن خبر کشته شدن تجار تصمیم خود را برای تسخیر ممالک خوارزمشاهی اعلام کرد و جنگ بین مغولان با خوارزمشاهیان آغاز شد. سلطان محمد نیروهای خود را برای رویارویی با مغولان به ماوراءالنهر، ترکستان، بخارا و اترار فرستاد. چنگیزخان در سال 1218 میلادی تعداد لشکریان خود را به چندین دسته تقسیم کرد. او 1 سال بعد اعلام جنگ کرد و پسران خود را به محاصره اترار و خجند فرستاد. سپس خود با همراهی طلوی به سوی بخارا رفت. جنگ در اترار حدود 5 ماه طول کشید و سرانجام با قتل غایرخان مردم آنجا تسلیم مغولان شدند. بخارا نیز تصرف شد و بیش از 30,000 نفر در آن به قتل رسیدند. زنان و کودکان را اسیر کردند و بسیاری از امیران لشکر و سربازان خوارزمشاه نیز کشته شدند. با محاصره سمرقند، جبنویان و سبتای فرماندهان ارشد مغولان محمد خوارزمشاه را تعقیب کردند. سلطان محمد که ابتدا در ترمز بود فرار کرد و به جزیره آبسکون در دریای خزر پناه برد و بعد از مدتی در همان جزیره جان داد. جلال الدین پسر سلطان محمد خوارزمشاه که جانشین پدر شده بود به مدت 7 ماه از خوارزم دفاع کرد و مانع فتح آن توسط مغولان شد. او در جنگ پروان مغولان را شکست داد و آنها را عقب راند، اما با حضور لشکر طلوی شهر پس از 7 ماه تصرف شد. بعد از فتح خوارزم مغولان تنها به صاحبان حرفه‌ها و صنعتکاران امان دادند. زنان و کودکان را اسیر کردند، بسیاری از مردان را کشتند و شهر را نیز غارت کردند. چنگیزخان خود در رأس یک سپاه بلخ، بدخشان، ترمز و طالقان خراسان را تصرف کرد. طلوی نیز مرو، نیشابور، هرات و دیگر شهرهای بازمانده خراسان را گرفت و جغتای و اکتای نیز از خوارزم به آنها پیوستند.
حملات گسترده مغولان به خراسان و ماوراءالنهر تغییرات و آسیب‌های بازگشت ناپذیری رو برای فرهنگ و تمدن ایرانی به همراه داشت. کاهش جمعیت، زوال کشاورزی، ازدیاد مهاجرین مغول و زوال ساختار تمدن شهری نمونه‌هایی از این دست بود. آنها علاوه بر قتل عام بی‌سابقه مردم شهر، بسیاری از مساجد و آثار تاریخی رو آتش زدند، حصار مرو رو نابود و نیشابور رو با خاک یکسان کردند. اما پیشوران و صنعتکاران رو برای ایجاد صنعتگری به مغولستان بردند. مغولان سرزمین‌های عراق، آذربایجان، نخجوان، گرجستان و بسیاری از شهرهای روسیه را نیز تصرف کردند. چنگیز در سال 1221 میلادی با جلال الدین خوارزمشاه روبرو شد و او را در نبرد شکست داد. با پایان این نبرد پیروزی‌های او در مشرق به پایان رسید و به مغولستان بازگشت. چنگیزخان بعد از فتح ایران در سال 1225 میلادی به مغولستان بازگشت تا قوم تنگوت رو که هنوز در برابر او سرکشی می‌کردند مطیع خود کند، اما در اثنای جنگ از اسب افتاد و زخمی شد. او 1 سال بعد مرگش رو نزدیک دید. به این جهت پسرانش رو فراخواند و به آنها وصیت کرد در دفع دشمن همرأی باشند. چنگیز اوکتای خان رو جانشین خود کرد و بعد از تقسیم امپراتوری بین دیگر پسرانش هر یک رو به قلمروهای حکومتی خودشان فرستاد و در سن 72 یا 73 سالگی درگذشت. پیکر او را در صندوق گذاشتند و با تشریفات در مکانی نامعلوم پای کوه برخان خالدون در مغولستان به خاک سپردند. چنگیزخان مغول علاوه بر جهانگشایی اندیشمندی بزرگ نیز محسوب می‌شد. او هم جنگاوری دلیر بود و هم برای دستیابی به اهداف خود از تفکر و اندیشه بهره می‌برد. جهانگشایی‌ها و تصرفات او با قتل، کشتار و ویرانی همراه بود که آن را بخش جدایی ناپذیر جنگ تلقی می‌کرد. برای دیدن دانستنی‌های جذاب همیشه با فارسی توپ همراه باشید.